به نام خداوند عشق و موفقیت. سلام دوستانم، حسن افضلی هستم و در رابطه با موفقیت صحبت میکنم. دوستان، به نظر شما موفقیت چیست؟ چگونه میتوانیم در زندگی موفق شویم؟ موفقیت از دیدگاه‌های افراد مختلف متفاوت است. گروهی از افراد دست یافتن به ثروت را موفقیت می‌دانند و بخش دیگری از افراد کسب قدرت را موفقیت می‌دانند و بخشی از افراد تأثیرگذاری مثبت را در جهان موفقیت می‌پندارند. به این نتیجه می‌رسیم که موفقیت از دیدگاه‌های افراد مختلف متفاوت می‌باشد. در این ویدیو می‌خواهم در رابطه با 4 اصل اساسی موفقیت صحبت کنم. اصل اول، انجام دادن کار مورد علاقه. دوستان، همیشه مسلکی را انتخاب بکنیم، هدفی را برای خود در نظر بگیریم که از صمیم قلب آن علاقه‌مندی داشته باشیم. به گفته بزرگان و صاحب نظران، ما در رشته‌ای به کمال میرسیم که به آن عشق می‌ورزیم، به آن علاقه‌مندی می‌ورزیم. بعضی وقتا انسان نیاز داره تا تغییر بکنه، یک تغییری در وجودش رونما شود، نمایان شود. او عامل‌های ایجاد تغییر عشق و نیاز است، اما عشق از نیاز مهمتر است. وقتی ما یک مسلک را، یک هدف را با عشق، با علاقه تمام وجود انتخاب میکنیم، شکست دیگر معنایی ندارد، خستگی معنایی ندارد. اصل دوم، نترسیدن از شکست. دوستان، باور کنید شکست نعمتی است که خداوند برای ما ارزانی داشته. به نظر شما آیا اگر شکست وجود نمی داشت، آیا یه لیس للانسان الا ما سعی دیگر مفهوم می داشت؟ هرگز. ما باید از شکست های خود درس بگیریم، عبرت بگیریم. شکست اول شکست و شکست دوم انتخاب است دوستان. باید از هر شکست ما تجربه بگیریم، درس بگیریم. وقتی که روزنامه‌نگار از ادیسون سوال میپرسد که آقای ادیسون، تمام دانشمندانی که در عصر شما زندگی میکنن به این نتیجه رسیده است که راهی برای ساختن لامپ وجود ندارد، پس شما چرا از این عمل احمقانه خود، ببینید دوستان با چه لحن تندی، از این عمل احمقانه خود دست نمیکشید؟ ادیسون با لبخند تمام برای روزنامه‌نگار بیان میکند که ببین مرد جوان، من شکست نخوردم، بلکه 999 را امتحان کردم و به این نتیجه رسیدم که از این 999 را لامپ ساخته نمی شود. بنابراین یک راه دیگری حتما وجود دارد. بنابراین از شکست ها باید درس بگیریم و عبرت بگیریم. اصل سوم، خلق ایده های جدید. دوستانم، جهان در حال حرکت است، کائنات در حال حرکت است، ما در حال حرکت هستیم. تمام موجوداتی را که خداوند خلق کرده در حال حرکت است. باید ایده های جدید مطرح کنیم. تکنولوژی در حال پیشرفت است، جهان در حال پیشرفت است. افکار باید آپدیت شده باشد، ایده های جدید باید خلق شود. اگر ایده های جدید نداشته باشیم با موفقیت نمیرسیم. همیشه نام کسانی در تاریخ جاویدان مانده است، ماندگار مانده است که ایده های جدید داشتن، نوآوری داشتن. باید ایده های جدید خلق کنیم. اصل چهارم و اساسی ترین اصل، عملگرا بودن. عزیزان، اگر کاری مورد علاقه انتخاب کردیم، از شکست نترسیدیم و ایده های جدید خلق کردیم، اما عملگرا نبودیم، به موفقیت نمیرسیم. اساسی ترین نکته و مهمترین نکته در راه رسیدن به اهداف عملگرا بودن است. اگر عمل نکنیم به هیچ وجه نتیجه نمیگیریم. در این رابطه هم میخوام یک مثال مذهبی بیان بکنم. عمر ابن سعد نامش برای خیلی ماها آشنا است. کسی بود که در مقابل امام حسین شمشیر کشید و جنگید. دوستان، همین عمر ابن سعد مفسر قرآن کریم بود. برای فرزندان مردم تفسیر قرآن درس میداد. بهترین مفسر قرآن بود، اما به علمش عمل نمیکرد. در علمی که، در آگاهی که، در هدفی که عمل نباشد، موفقیت واقعا وجود ندارد. بنابراین برای رسیدن با موفقیت از این 4 اصل اساسی استفاده بکنیم. اصل اول، انتخاب کار مورد علاقه. اصل بعدی، نترسیدن از شکست. اصل سوم، خلق ایده های جدید.
و اصل چهارم عملگرا بودن. شاد، موفق و پیروز باشید. خدایا رو مددکارتون.